کار من یه زمانی که برنامه خیاطی راه نیافتاده بود، من پشتیبانه بودم. بازم خدمت رسانه به زائران حضرت ابوعبدالله حسین اربعین بودم. منتها بعد از اینکه برنامه خیاط به راه افتاد، خلاصه بعد از اون من تو کار خیاطی انجام میدم. بنده عقیر غیب الله امینی، ساکن کرج و خادم خدام الحسین. یه آقا خانم از لبنان اومده بودن، کاراش انجام دادم. هر دوتاش هم کلاپشتیش پاره شده بود، که پاره شده بود. اکثر 80% کلاپشتی ما تعمیر میکنیم، زیپ عوض میکنیم اینا. کاراش انجام دادم، زیپش عوض کردم اینا. بعد اینا رو کلاپشتیش رو پر کرد که بره، به من گفتش یه اجرت. خب ما اجرت گفتیم، ما متوجهم دیگه. منم گفتم حالا دیگه به زمان خودم لا اجرت و صلواتی. بعد حالا این بر رفت، یک کلاپوشی دوباره من گرفتم، داشتم کار انجام میدادم، دیدم از این بر افتاد تو پام، اشکم در آورد. گفتم چیکار بلند کردم، گفتم چیکار میکنی؟ خب این راهپیمایی، البته عربی گفت مثلا معجزه‌اش فقط هم متعرض شدن. این از طرف الهی راهپیمایی و از طرف واقعا امام حسین، خواسته امام حسین، از طرف خداونده که این راهپیما با این عظمت هستش، این معجزه است. شهیدی عزیزی که به نام حاجی مرتضی موسیب‌زاده است، ایشون از 7-8 سالگی منو میشناختم. باباش هم که رفت آمد داریم، دوستیم، رفیقیم، هم مسجدی هستیم. خودش هم کارهای فرهنگی رو انجام میداد تو مسجد. بچه بود، مکبر بود، از بچگی میشناختم. هم کلاسی پسرم بود، از بچگی میشناختم. خلاصه علاقمند شدیم دیگه. حالا اومدم به نیابت ایشون که اینجا خلاصه خدمت عکس آویزان کردم، زینت بخش گرفه بشیم دیگه. درخواست من فقط اینه که بعد از خلاصه دعاها میگم که اللهم ارزقنا شفاعت الحسین. فقط شفاعت امام حسین، شفاعت اهل بیتی میکنم. برای رفاقا، یعنی اکثران که جوان همون که پیر مردن، انشالله که همنشین اهل بیت امام حسین، اهل بیت باشن و با شفاعتشون. جوان هم انشالله عاقبت به خیر باشن. انشالله هر آرزوی دارن، انشالله به خاطر شهدای کربلا انشالله عاقبت به خیر باشن جوان هم.